مهربانی خداوند برای بندگانش. عزیز دلم، ببین که الله رب العزت چقدر غمخوار و مهربان و دلسوز است برای من و تو. گفتم ز پا افتاده‌ام، گفتی بلندت میکنم. گفتم نظر بر من نما، گفتی نگاهت میکنم. گفتم بهشتم میبری، گفتی زمانت میکنم. گفتم که ادعونی بگم، گفتی اجابت میکنم. گفتم که من شرمنده ام، گفتی که پاکت میکنم. گفتم که یارم میشوی، گفتی رفاقت میکنم. گفتم ندارم تو شیء، گفتی عطایت میکنم. گفتم درمندم خدا، گفتی شفایت میدهم. گفتم پناه نیست مرا، گفتی پناهت میدهم. گفتم پناه نیست مرا، گفتی پناهت میدهم.